خاطراتمون شاد میگیریم، یا باج میدی یا باج میگیریم. گرونترین درسا رو از ارزونترین آدما یاد میگیریم. شبا نمیخوابم صبح بیدار نمیشم، نقیب هیچ وقت خیال نمیکرد، هیچ جور لب به سیگار نمیزد. گوش کن حرفامو به دیوار نمیگم. شروع کردم اول از همه، به موقعش طرفن همه. از وقتی که چشوا کردم تا الان که افسار رپ دستمه، رد دادم چون حک ندارم. منم و تخمام پشت ندارم. ترجیح میدم بیادب باشم، اگه بخواد بکنه فش خرابم. وضع ایران زیادی خرابه، حرفای سیاسی حرامه. پول در بیار، باباش به وفاداری تو نیازی نره. تا حالا نچشیدی گشنگی، اعصابشو نریم ای کس بگی. بری پشت میک مجرمی، داریم حکم تیر. بیا بازی کنیم اسفامیل، اسم جمهوری فامیلی اعدامی. با گاز اشکاور میشه چشما خیس، شما کودک کشترید یا اسرائیل. بچه کشا یادم هست هنو رو ایران خیمه زدید مثل عنکبوت. من کشتن جوونان ننگ نبود، پس چرا خونی از کرج تا لنگرود؟ یه بچه 15 ساله تو جماعت گفت نمیشه دوستم باشه. یه گوش دره یه گوش دروازه، دلش میخواد خیلی زود پر باشه. ولی آب نداریم گاز نداریم، جنگ چیه دیگه تو این حال خرابی؟ چجوری میخوای مال دراری؟ حتی با مدرک پزشکی کار نداریم. فاجعه شد، آره فاجعه شد وقتی فاحشه با پول باکره شد و باکره از بی پولی فاحشه شد. دختر مردم و کشن و خرجش یه دونه فاتحه شد. آره فاجعه شد. یه رو میاد خبر تسلیتتون، شاشیدم توی امنیتتون. شما از 100 تا داعش بدترید، معلوم نیست چیه اصلیتتون. زیاد آمار قرصای برنج، با تنابدار زدید وجدانو گره. سیستان توی قحطیه، حالا برو غذای لبنانو بده. هرچی میگذره میشه حالم بدتر، کارم سخت‌تر. این یکی دروغم باور کردم، مهم نیست دیگه عادت کردم. آدما همیشه با من سردن، فقط میمونه با من سردرد. مهم نیست دیگه عادت کردم، آدما همشون مادر. ورژن خوبم و کشتمش پدر، مامانم میگه اینقدر فش نده پسر. نه من میشم ملتفت تو، نه تو میشی ملتفت من. پاشو که رسید قطار بگاهی، بشکن چیزیو که نذاره بتابی. رویا اونی نیست که تو خواب میبینی، رویا اونیه که نذاره بخوابی.